بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتی خوش آمدید. امروز می خواهیم که یک مثال حل کنیم. در این مثال ما می خواهیم که قوه های داخلی رو پیدا کنیم. یکی قوه های داخلی مساوی به چی میشه. دیگه می خواهیم که شیر دیاگرام رسم کنیم و همچنان می خواهیم که مومنت دیاگرام یا بندینگ مومنت دیاگرام شه رسم کنیم. یک سوال شما میبینید که اینجا برای ما یک بیم داده. شما گفته در بیم در نقطه ای قوه های داخلی رو پیدا کنین و همچنان برای تمام بیم شما شیر دیاگرام و همچنان مومنت دیاگرام پیدا کنین. اول به خاطر حل سوال ما باید چی کنیم؟ ریاکشن رو پیدا کنیم. شما میفهمین که در اینجا کدام قوه افقی نیست، بنابراین هر دو سپورت ما کستم یک ریاکشن ای وای داره و اینجا هم کسته یک ریاکشن داره به نام سی وای. افقی اگه باشه افقی صفر است، به خاطر کدام قوه افقی ما نداریم در اینجا. بنابراین شما اینجا که میفهمین این یک بیم متناظر است. وقتی متناظر باشه بسیار با آسانی میتونیم ریاکشن رو پیدا کنیم. اگر نه شما از مدل تعادل که در ویدیو گذشته استفاده کردیم، اگر بیم متناظر نباشه و همچنان همی وزنش که بالاش عمل کرده اون متناظر نباشه، میتونیم که از همو مدلات تعادل استفاده کنیم ایراد کنیم. شما اینجا میبینید که اینجا 5 کیلو نیوتن است. 5 تقسیم 2 میکنیم، بنابراین سی وای هم 2.5 میشه کیلو نیوتن و همچنان ای وای هم 2.5 کیلو نیوتن میشه. ریاکشن رو پیدا کردیم. حالا سعی کنین بیم در نقطه ای ما چی میکنیم؟ قطع میکنیم. به این شکل در اینجا قطع میکنیم. وقتی قطع کردیم شما یای طرف شما محاسبه کنین یای طرف شه. به این شکل اینجا کسته ای وای است. در اینجا ای وای یک ریاکشن است مساوی میشه به 2 کیلو نیوتن و قسمی که شما اینجا میبینید در این نقطه ای ما اینجا قطع کردیم. این نقطه ما ای است. در این نقطه ما میفهمیم که اینجا یک شیر فورس به وجود میاد. به این شکل وی به وجود میاد. گفتیم که وی دیگه یک دان نورمال فورس به وجود میاد و دیگه اینجا یک مومنتوم به وجود میاد به این شکل ام در نقطه ای. حالا ما میخوایم که شیر فورس، نورمال فورس و همچنان بندینگ مومنت که عبارت از قوای داخلی در نقطه ای می باشه اینا ما دریافت کنیم. بازم به خاطر دریافت قوای داخلی از چی استفاده میکنیم؟ ما از معادلات تعادل استفاده میکنیم. اول میگیریم سیگما اف ایکس مساوی به صفر قرار میتیم و این جهت مثبت. شما ببینید که در محور x صرف یک قوه است که قوه n است. n مساوی میشه به صفر، یعنی یکی قوه نورمال فورس اینجا وجود نداره، یعنی هیچ قوه افقی نیست. خیلی یک جور ما شده. دیگه میخوایم که سیگما اف وای مساوی به صفر قرار بدیم. در محور y یک قوه داریم 2 کیلو نیوتن است. نشته میکنیم که 2 کیلو نیوتن به طرف بالا مثبت و مثبت. اینجا وی داریم که وی میشه بالا مثبت مساوی به صفر و وی مساوی میشه به منفی 2 کیلو نیوتن. به این شکل وی را پیدا کردیم. وقتی که اینجا جهت ما منفی 2 کیلو نیوتن برآمد، خیلی به این معنی که وی جهتی که ما بالا دادیم این جهت صحیح نیست. یعنی وی را ما به این شکل میدیم. وی جهتش رقم است. حالا چی میکنیم؟ این منفی را تغییر میدیم به مثبت. این پیدا شده. حالا میخوایم که ما مومنت ام ای رو پیدا کنیم. خیلی باید از سیگما ام در نقطه ای باید از مساوی به صفر شود. خلاف اقرب ساعت مثبت. اینجا میبینین که این فاصله از اینجا تا اینجا برای ما در سوال داده یک است. حالا اینجا مومنت میگیریم. نوشته میکنیم که ای وای به این شکل دوران میته. اگر به نقطه ای مومنت بگیریم خیلی 2 ضرب چند میشه؟ یک میشه. جهتش هم منفی میشه به خاطر هم جهت اقرب ساعت است. نشته میکنیم که منفی 2 کیلو نیوتن ضرب بازویش 1 متر. دیگه کدام قوه است؟ دیگه مثبت ام ای است خود مومنت است. در اینجا اینی مومنت است و این قوه ان هم صفر میشه، وی هم صفر میشه به خاطر که از نقطه ای میگذره. خیلی اینجا مساوی به صفر. از اینجا میتونیم که ام ای رو ما بستانی پیدا کنیم. ام ای مساوی میشه به
یک ضرب دو میشه 2 کیلونیوتن متر. یا شد جواب دیگه ما. حالا ما تانستیم که 3 دانه قوهای داخلی رو پیدا کنیم، نورمال فورس هم پیدا کنیم، شیر فورس هم پیدا کنیم و همچنان بندینگ مومنت رو پیدا کنیم. حالا میخوایم که دیاگرام های زیر رسم کنیم به این شکل. از همون نقطه‌ای که شما میفهمید که قیمت ها مختلف است، در اونجا خط کش کنید شما به این شکل، خط عمودی. اینجا می خط عمودی کش میکنیم ما و اینجا می خط عمودی کش میکنیم به این شکل. اینجا اول دیاگرام نورمال فورس رسم میکنیم که نوشته میکنیم نورمال فورس دیاگرام. قسمی که شما دیدین نورمال فورس اینجا هیچ قوه افقی وجود نداره، نورمال فورس صفر است. یک خط دیگه کش میکنیم به این شکل. حالا میخوایم که شیر فورس دیاگرام رسم کنیم. شیر فورس بسیار آسان است. شیر فورس یعنی قوه های برشیست است. اگر اینجا میبینید که ای وای چند است؟ 2.5 یعنی 2.5 به طرف بالاست. تکنیک آسانش هم میگم 2.5 به طرف چی میریم؟ به طرف بالا میریم، یعنی 2.5 کیلونیوتن به طرف بالا. سعی کنین از این نقطه A که در اینجا هستم تا اینجا کدام قوه دیگه وجود نداره، صرف همین 2.5 است. خیلی به این شکل ما تا اینجا میریم، تا اینجا دیگه کدام قوه وجود نداره. اینجا کس کلش مساوی است، کلش چی میشه؟ 2.5 میشه تا اینجا. و بعد از این سعی کنین اینجا 2.5 بوده، اینجا 5 دیگه عمل میکنه خلاف، یعنی به طرف پایین. این به طرف بالا بوده، این به طرف پایین. خیلی از 5 که 2.5 بره چند میبونه؟ منفی 2.5 میبونه، یعنی منفی 2.5 ما باید است پایین بریم به این شکل. منفی 2.5 پایین بریم. اینجا کس 2.5 مثبت است. سعی کنیم وقتی جمع کنیم میره 2.5 مثبت جمع 2.5 میشه 5. اینی باید است کل از این 5 کیلونیوتن شود، بخاطر که در اینجا 5 کیلونیوتن است و در اینجا 5 کیلونیوتن است. حالا چی میکنیم؟ از نقطه B تا نقطه C کدام قوه دیگه نیست، همین رقم تا اینجا میره به این شکل. و در اینجا شما ببینید که 2.5 به طرف بالا رفته، یعنی پس 2.5 به طرف اینجا میره که میشه مساوی به صفر به این شکل. اینجا دیاگرام از به این شکل میایم و این ما مثبت میگیم و اینجا را ما منفی میگیم. حالا میخوایم ما بندینگ مومنتم دیاگرامش رسم کنیم. سعی کنین همیشه در اتکا در پن سپورت رولر سپورت که است، این تا پن سپورت رولر سپورت است، بر دوش پن است. در پن همیشه وقت مومنت صفر می باشه. خیلی اینجا صفر است مومنت، در این نقطه و در این نقطه صفر است. در اینجا که است از زمین در اینجا می به خاطر که لود دمی بینش عمل کرده. خیلی چه رقم پیدا میکنیم؟ اینجا قطع میگیریم به این شکل. میخوایم مومنت در نقطه بی پیدا کنیم. خیلی نشته میکنیم که سیگما ام بی مساوی به صفر. ایجاد هم میتونیم مثبت. سعی کنیم وقتی اینجا خطا کردیم این طرف شل نمیگیریم، صرف اینجا حل میکنیم. نشته میکنیم که به این شکل اینجا ای وای است مساوی به 2.5 کیلونیوتن. اینجا گفتیم یک تا شیر فورس وجود میه وی دیگه وجود میه ام بی وجود میه و همچنان یک تا نورمال فورس وجود میه. اینجا می فاصله ما چند است از اینجا تا اینجا؟ فاصلهش 2 است. حالا سعی کنیم وقتی مومنت در نقطه بی بگیریم ما یک قوه میشه منفی 2.5 ضرب بازوی چند است؟ 2 و مثبت ام بی مساوی به صفر. دیگه کدام چیز نداریم. ام بی مساوی میشه به 2 ضرب 2.5 میشه 5 کیلو نیوتن، 5 کیلو نیوتن متر. به این شکل ما از زمین مومنت پیدا کردیم که در اینجا مومنت از زمین ما 5 چند است؟ 5 کیلو نیوتن متر. این طرف هم پس پایین میاد. اینی که است گراف بندینگ مومنت ما شد، یا کلش مثبت است. به این شکل این ما حل کردیم. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.